Yeah. Hayatım böyle bir öyle. کباب بفهمید داخل عالیه. ملت شدن قربانیشه برام صاف بکنید. آقا دست دارم یه موقعی نوشابه و 3107 26 تا 27 خب بفرمایید کباب بازار بفرمایید داخل هرچی
میدونم سرده بدید داخل شما یه دونه بود میگیرم چند تا؟ نخوردی هنوز؟ نوشابه داری؟ من نوشابه یه روغنی یه نوشابه رمز بده 55 بفرم بعدی تو بیا بیا میدم شما رو الان میدم بعد میدم دوباره پیدا یه دونه نوشابه این ساعت 11 این ساعت 11 یکی بذارم روی یه 5 یه داخل بگیر دو تا کباب بده ترکیب داخل بگیر یکی بود گوش برسونید گوش نداره یه دستم بالا 35 تا کباب بیار داخل عالیه کباب خوشمزه بفرمه داخل کباب بیار داخل عالیه بیا بهتر این کبابه داخل با خوشمزه